آیت الله سید احمد خاتمی امام جمعه موقت تهران در خطبه های نماز جمعه امروز با تاکید بر اینکه دولت باید تمام تلاش خود را برای رفع دغدغه های معیشت مردم که مهمترین آنها تورم و بیکاری است بنماید ادامه داد. البته نباید منکر این شد که دولت این دغدغه را دارد و من نیز شهادت می‌دهم که تمامی دولت‌ها بعد از انقلاب دغدغه معیشت مردم را داشتند. امام جمعه موقت تهران با اشاره به سخنان رهبر نظام در رابطه با واردات بی‌رویه کالا اظهار داشت: به واقع واردات بی‌رویه سم اقتصاد کشور است و در ازای واردات هر نوع کالایی شغلی در کشور از دست می‌رود. از این رو آیت الله خاتمی گفت ایران می‌بایست تولید کننده و صادر کننده باشد که به گفته وی این توانایی وجود دارد. امام جمعه موقت تهران در حالی از دولت می‌خواهد که به مسائلی چون تورم و بیکاری توجه کند که بانک مرکزی با بررسی قیمت کالاها در هفته منتهی به 9 مهر ماه جاری اعلام کرد به جز لبنیات و مرغ همه اقلام گران شدند. همچنین تازه ترین گزارش بانک مرکزی نشان می‌دهد شاخص بهای کالاها و خدمات مصرفی در مناطق شهری ایران در شهریور ماه امسال نسبت به ماه قبل از 8.8% به 8.9% افزایش یافته است. خبرگزاری مهر بامداد روز جمعه در گزارشی با اعلام این موضوع که نرخ تورم صعودی می شود بر این نکته تاکید دارد که پیشبینی محمود بهمنی رئیس بانک مرکزی مبنی بر نرخ تورم 7% در پایان شهریور ماه در صورت عدم اجرای هدفمندی یارانه ها تا مهر ماه نیز درست از آب در نیامده است. بانک مرکزی جمهوری اسلامی ایران از آغاز سال جاری از کاهش نرخ تورم بر اساس بررسی قیمت‌های 359 قلم کالا و خدمت خبر می‌داد که با انتقادات زیادی مواجه شد و حتی واکنش آیت الله مکارم شیرازی یکی از مراجع تقلید شیعیان را نیز در بر داشت. این مرجع تقلید رسماً اعلام کرد آمارهای کاهش تورم صحت ندارد. گزارش تازه بانک مرکزی نشان می‌دهد که روند کاهشی نرخ تورم در سال جاری که این نهاد مدعی آن بود برای نخستین بار در شهریور ماه متوقف شده است. پایگاه خبری تحلیلی فرارو بعد از ظهر روز جمعه در این رابطه نوشت شاخص ها نشان می دهند حتی بدون اجرای هدفمندسازی یارانه ها احتمال بازگشت تورم دو رقمی بسیار جدی است. این در حالی است که ولی الله صالحی عضو شورای عالی کار بامداد روز جمعه در گفتگو با خبرگزاری ایسنا با بیان اینکه برخی بیکاران به معنی واقعی شغل ندارند و در جستجوی کارند اظهار داشت برخی با وجود داشتن کار دنبال کار بهتر می‌گردند و برخی نیز به صورت پاره وقت کار می‌کنند، در حالی که به گفته وی هر کدام از این عده به نوعی بیکارند. وی با اشاره به اینکه همکنون تحلیل مشخصی درباره انواع بیکاران وجود ندارد گفت با این اوصاف نمی‌توان به طور دقیق نرخ بیکاری را سنجید و از آن در برنامه ریزی ها استفاده کرد. عضو شورای عالی کار با بیان اینکه همکنون مرکز آمار ایران نرخ بیکاری را بر اساس داده های میدانی محاسبه می کند اظهار داشت این عدد نسبت به نرخ بیکاری واقعی انحراف زیادی دارد.